پس بگو قربونه کشان اسمش چی بود؟ بگو بخند اسمش چی بود؟ بگو بخند شما بگی بگو بخند همه بگن بگو بخند شما نمیگی بگو بخند خوشی ها بگن بگو بخند اسمش چی بود؟ بگو بخند چهار تا آرتیست با حال داور برنامه بودن پایه بودن همیشه آماده بودن دستا رو زن شکلا قشنگ سفید و قرمز میدادن اجراهای رنگارنگ اون طرف هم یه مجری گول نمک اهل ادب کنارشون نشسته بود اسمش چی بود؟ عمورما اسمش چی بود؟ عمورما همه بگید عمورما شما هم بگید عمورما چرا نمیگید؟ عمورما بتره کنید عمورما چند سال بعد برنامه آقا وایسا بابا وایسا مونده هنوز روا جونم روا دل بیقرارم روا روزی که روا نداشتم چه روزگاری داشتم حالا بعد اون روا میریم سراغ داورا از اونجایی که این خانوم ها همیشه مقدمت اول نعیم خاطره خوشقلب بمبه رفونه آقا به ماشالله بزن به افتخار استاد بفرمایید داور بعدی اوستا بود بزرگ جمع اونها بود عاشق مای مپان کنیم شیرین زبون حاضر جواب بوی کتاه سیال بلند راجب استاد خمسه سا استاد من شرمنده شرا قطعی کردم ببخشید عزیزای من اون موقع که اجداد من تو دنیا موجود نبودن خمسه خان بشین پاشو بخند میسا همیشه روی سرش کلاه میداشت یه روزی زرد و سفید یه روزی سیاه میداشت به سیاه علاقه داشت همون خمسه جان ما توی هر 40 تا فصل پایتخت نقش پنجلی رو داشت که فقط یه جمله داشتش که میگفت ناهار نخوردمه قریبی سخت منا دلگیر و دارن یار نارنجی جونو گل جان نارنجی جونو فلک برگردنم زنجیر و بردار یار نارنجی جونو گل جان نارنجی جونو ای یار نارنجی جونو گل جان نارنجی جونو توماری دادم به من که اینو باید بخونم براتون سومین داور برنامه همین شاعر شوریده و شیدا شکیب است که شریف است و شهیر است شفیق است و رفیق است مثل قند پلوی چای شیرینه جمله هاش به دل میشینه تو بگیشه اون میره شرحزاد و شعر میخره برات میاره معلومات ازش میباره این همه چه شنیدی تا برسیم اونجایی که باید بگیم شهرام مله فداش به شهرام مله قربونش به شهرام مله داور خودمه داور محالست داور خودمه داور روحالست خب خبری الان به دستم رسید که واقعا چه خبری؟ زلفای استاد رو از دست دادی؟ من نمیتونم نمونم داور چهارمی جوابخانه عباسیه استاد یه تنازیه بازار خنده دستشه هرچی که داره حقشه هرچی بشه هرچی نشه تو صورتش خنده داره بچه ناف تبریزه پنجره دم داشته رای بره باخ بره باخ یه وقت ما رو نندازی اگه ما رو بندازی دیگه نمیای
به بازی حالا شهاب عباسی یه وقت ما رو نندازی اگه ما رو بندازی دیگه نمیام به بازی آقا آقا از خودتون میخوچید بله نقل ما هم کم کم داره میره رو به پایان بله این برنامه 100 سال پیش طوفانی به پا کرده بود سر و صدایی رو انداخته بود اتفاقا جد خودم هم توی فصل دو شرکت کرد مهدی ملکی خدا بیامرزه خدا رفتگان شما رو بیامرزه خدا بابا نیماتو بابا محمدتو بابا انترتو بیامرزه دور به قبرشون بباره واقعا حالا یک بدی که بود اون موقع خب بالاخره امکانات کم بود سیستم های فیلم مردان اینجوری ضعیف بود نسبت به الان ما اون برنامه فینال مقدماتیشون رو داریم اما 5 دقیقه آخر پاک شده ما نفهمیدیم کی برنده شده اون شب ولی هرچی بوده خیر بوده دیگه عجب تعلیقی دیگه چی بگم دیگه خب تا سلامی دیگه حق نگهدارتون دستا بیاد بالا برای شعر آخر ما لوبتکانیم و فلک لوبت باز ما لوبتکانیم و فلک لوبت باز از روی حقیقتی نه از روی مجاز یک جمع در این بسار بازی کردیم رفتیم به صندوق عدم یک یک باز رفتیم به صندوق عدم یک یک باز ممنونم خیلی ممنون خیلی ممنون خب متشکرم خب هنرمندان معرفی میکنم بعدا تشویقشون کنید آقای مهدی ملکی خانم زهرا مدبر عزیز آقای نیما قربانزاده عزیز محمد پور اکبر نیما ثبوتی خانم عسل عبداللهی و محمد حسن شکیب خیلی ممنون دمتون گرم که آخرین نوازنده بود دفعه قبلا میدونید دربارشون چی گفته بودین که گفتن خیلی دیوونن و بله الان هم که میبینید هنوز دیوونن خب امروز روزیه که ما اعلام نظر نداریم ولی اگه جمله هر کدوم از داور در موردشون دارن در خدمتیم بفرمایید خسته نباشیم واقعا عالی مثل همیشه دیگه نمیدونم چی بگم یعنی دیگه موندم عالی واقعا ممنونم خیلی خوب بود بفهم بچه‌ها ببخشید من اگه میدونستم با موضوع این زلف من شوخی کردین موام کوتاه نمی‌کردم دیگه اول برنامه توضیح مبسوط دادیم راجبش دیگه شرمنده دمتون گرم یه کار موزیکال خوب و چقدر شعر و ترانه و بهره طویل گفته بودید برای این کار کار سختیه بفرمایید آقای خمس منم اگر میدونستم که توی متنتون راجب کلاه من چیزی میگید امروز حتما کلاه سر خودم میذاشتم خسته نباشید خیلی خوب بود آفرین دمتون گرم ببخشید من یه ذره صدام گرفته اون فالشخونیتون خیلی کم شده ولی وسطا نیما باز شور چیز گرفتش دوباره نه ایشون دوباره فالش اومد و اینکه دمتون گرم خیلی هم اجرای سنگینی بود یعنی خیلی خوب بود بدون توپق بدون اینکه قطعی داشته باشه عالی بودی دمتون گرم خیلی ممنون جانم اول اینکه اگر از بالاخره که قطعا چیز هست ولی اگر از شوخیان آقا شد اصخایی میکنم و اینکه چیزه ما اینو پری روز نوشتیم یعنی کار قبلیمون رو خوشمون نیومد ریختیم دور اینو پری روز نوشتم یک روز کامل تمرین کردیم با بچه‌ها سعی کردیم برسونیم اینجا امیدوارم که آفرین حفظ کردی همین تو همین لحظه آخر داشتیم حفظ می‌کردیم اصلا من مونده بودم گفتم ماشاءالله چه هیچ چی جا نموند واقعا خیلی ممنون بچه‌ها می‌بینیمتون امروز بازم توضیح میدم که ما اعلام نظر به صورت چراغ روشن یا خاموش نداریم چراغا برای همه همیشه سفیده آره خیلی متشکرم می‌بینیمتون متشکرم برشون دست بزنید بفرمایید بعدش